محمد اقبال لاهوری. دیوانه و دلبسته اقبال خودت باش، سرگرم خودت، عاشق احوال خودت باش. یک لحظه نخور حسرتی آن را که نداری، راضی به همین چند قلم مال خودت باش. دنبال کسی باش که دنبال تو باشد. این گونه اگر نیست، به دنبال خودت باش. پرواز قشنگ است، پرواز قشنگ است، ولی بیغم و منت مکش از غیر و پر و بال خودت باش. صد سال اگر زنده بمانی گذرانی، پس شاکری هر لحظه و هر سالی خودت باش. مثل آینه مشو، محو جمال دیگران. از دل و دیده فرو شوی خیال دیگران. آتش از ناله مرغان حرم گیر و بسوز، آشیانه که نهادی به نرحال دیگران. در جهان بال و پر خویش گشادن آموز، که پریدن نتوان با پر و بال دیگران. مردی آزادم و آن گونه غیورم که مرا میتوان کشت با یک جام زلالی دیگران. هجر تو خوشترم آید ز وصال دیگران. ای که نزدیکتر از جانی و پنهان ز نگه، هجر تو خوشترم آید ز وصال دیگران. زندگی در صدف خویش گوهر ساختن است، در دل شعله فرو رفتن و ننگ داختن است. عشق از این گنبدی در بسته برون تاختن است، شیشه ماه ز طاق فلک انداختن است. سلطنت نزد دل و دین ز کف انداختن است، با یک داو جهان بردن جان باختن است. حکمت و فلسفه را همت مردی باید، تیغ اندیشه بر روی دو جهان آختن است. مذهب زنده دلان خوابی پریشانی نیست، از همه خاک جهانی دیگری ساختن است. مانند صبا خیز و وزیدن دیگر آموز، دامان گل و لاله کشیدن دیگر آموز. اندر دلک غنچه خزیدن دیگر آموز. موینه ببر کردی و بی زفق تپیدی، آن گونه تپیدی که بجای نرسیدی. در انجمن شفق تپیدن دیگر آموز.
کافر دل آواره دیگر باره به او بند، بر خویش کشا دیده و از غیر فرو بند. دیدن دیگر آموز، ندیدن دیگر آموز. دم چیست؟ پیام است. شنیدی؟ نشنیدی؟ در خاک تو یک جلوه عام است، ندیدی؟ دیدن دیگر آموز و شنیدن دیگر آموز. ما چشم عقاب و دل شهباز نداریم، چون مرغ سرا لذت پروا نداریم. ای مرغ سرا خیز و پریدن دیگر آموز. تخت جم و دارا سری راه نفروشند، این کوه گران است به کاه نفروشند. با خون و دل خیش خریدن دیگر آموز. نالیده و تقدیر همان است که بود است، آن حلقه زنجیر همان است که بود است. نومید مشو ناله کشیدن دیگر آموز، دیگر آموز. با سوخته یک شرشره از داغ جگرگیر، یک چند به خود پیچ و نیستان همه درگیر. چون شعله به خاشاک دویدن دیگر آموز، دیگر. گنجینه در این عالمی ویران نماز است، توحید بود باده و پیمان نماز است. گنجینه در این عالمی ویران نماز است، توحید بود باده و پیمان نماز است. بی سجده به درگاهی خدا ره نتوان برد، گر کعبه روانی دریان خانه نماز است. بی سجده به درگاهی خدا ره نتوان برد، گر کعبه روانی دریان خانه نماز است. این بار عظیم است که بر کوه گران است، این نور درونی دل عاشق نهان است. غافل جز تعظیم خدای تو چه دانی، یک سجده آگه بهای دو جهان است. گنجینه در این عالمی ویران نماز است، توحید بود باده و پیمان نماز است. به سجده به درگاهی خدا ره نتوان برد، گر کعبه روانی دریان خانه نماز است.
گر در دلی تو درد و غمی عشقی خدا نیست، این سله و تسبیح تو جز بحر ریا نیست. گر اشک زی چشمی تو روان نیست، یقین است که اندر دل سنگین تو یک ذره صفا نیست. برخیز که این عمر تو چون باد روان است، بینگر که اجل در پی هر پیر و جوان است. با گریه مصفا بکن آینه دل را، تا کی هم دوای تو از روی زبان است. برخیز که این عمر تو چون باد روان است، بینگر که اجل در پی هر پیر و جوان است. با گریه مصفا بکن آینه دل را، تا کی هم دوای تو از روی زبان است.